اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. الف لام را تلك آیات الكتاب و قرآن مبین. الف لام را، این آیات کتاب و قرآن روشنگر است. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. چه بسا کسانی که کافر شدند دوست دارند و آرزو می کنند که ای کاش مسلمان بودند. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. بگذار آنها بخورند و بهره گیرند و آرزوهای دراز سرگرم و غافلشان سازد، پس به زودی خواهند دانست. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. و ما اهل هیچ دیار و شهری را هلاک نکردیم مگر اینکه مهلت و اجلی معین داشت. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. هیچ امتی بر اجل خود پیشی نمیگیرد و از آن عقب نخواهد افتاد. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. و کافران گفتند ای کسی که قرآن بر تو نازل شده است، بی تردید تو دیوانه ای. لو ما تأتینا بالملائكة إن كنت من الصادقين. اگر از راستگویانی چرا فرشتگان را برای ما نمی آوری؟ ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين. ما فرشتگان را جز به حق نازل نمی کنیم و هرگاه نازل شوند آنگاه به آنها مهلت داده نمی شود. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. همانا ما قرآن را نازل کردیم و قطعا ما نگهبان آن هستیم. ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين. و یقینا ما پیش از تو پیامبرانی در میان گروه ها و امت های نخستین فرستاده ایم. وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. هیچ پیامبری به سوی آنها نمی آمد مگر آنکه مسخره‌اش می کردند. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين. این چنین آن تکذیب و استهزا را در دلهای مجرمان راه می دهیم. لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين. آنها به آن قرآن ایمان نمی آورند و به راستی سنت و روش پیشینیان نیز چنین گذشته است. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون. و اگر دری از آسمان به روی آنها بگشاییم که پیوسته در آن بالا روند، لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون. باز هم میگویند یقینا ما را چشم بندی کرده اند، بلکه ما گروهی سحر شده ایم. ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين.
و به راستی ما در آسمان برج‌هایی قرار دادیم و آنها را برای بینندگان آراستیم وحفظناها من كل شیطان رجیم و آن را از هر شیطان رانده شده ای حفظ کردیم إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبین مگر آن کسی که دزدان گوش فرا دهد پس در آن صورت شهابی آشکار دنبالش کند والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون و زمین را گستردیم و در آن کوه‌های استواری افکندیم و از هر چیز سنجیده در آن رویاندیم وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين و برای شما انواع وسایل زندگی و همچنین برای کسانی که روزی دهنده آنها نیستی در آن قرار دادیم وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ وَمَا نُنَزِّلُهُ إِلَّا بِقَدَرٍ مَّعْلُومٍ و هیچ چیز نیست مگر آنکه گنجینه هایش نزد ماست و ما جز به اندازه‌ای معین آن را نازل نمی کنیم وَأَرْسَلْنَا الرِّيَاحَ لَوَاقِحَ فَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَسْقَيْنَاكُمُوهُ وَمَا أَنْتُمْ لَهُ بِخَازِنِينَ و ما بادها را بارور کننده ابرها و گیاهان فرستادیم پس از آسمانها آبی نازل کردیم و با آن آب شما را سیراب ساختیم در حالی که شما خازن آن نیستید وَإِنَّا لَنَحْنُ نُحْيِي وَنُمِيتُ وَنَحْنُ الْوَارِثُونَ و یقینا ماییم که زنده می کنیم و می میرانیم و ما وارث هستیم وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَقْدِمِينَ مِنْكُمْ وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَأْخِرِينَ و به یقین حال گذشتگان شما را دانسته ایم و به یقین حال آیندگان را هم به خوبی دانسته ایم وَإِنَّ رَبَّكَ هُوَ يَحْشُرُهُمْ إِنَّهُ حَكِيمٌ عَلِيمٌ و ای پیامبر بیگمان پروردگار تو همه آنها را در قیامت محشور می کند همانا او حکیم داناست وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَإٍ مَسْنُونٍ و به راستی ما انسان را از گل خشکیده ای که از گل بویناک تیره ای بود آفریدیم وَالْجَانَّ خَلَقْنَاهُ مِنْ قَبْلُ مِنْ نَارِ السَّمُومِ و جن را پیش از آن از آتش سوزان آفریدیم وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي خَالِقٌ بَشَرًا مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَإٍ مسنون و به یاد آور هنگامی را که پروردگارت به فرشتگان فرمود همانا من آفریننده بشری از گل خشکیده ای که از گل بویناک تیره ای گرفته شده هستم فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ پس چون او را آفریدم و به او سامان دادم و از روح خود در آن دمیدم همگی برای او سجده کنید
فسجد الملائكة كلهم اجمعون پس همه فرشتگان با هم دیگر سجده کردند إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين جز ابلیس که سرپیچی کرد از آن که با سجده کنندگان باشد. قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين خداوند فرمود ای ابلیس تو را چه شده که با سجده کنندگان همراه نیستی؟ قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون گفت من هرگز برای بشری که او را از گل خشکیده ای که از گل بویناک تیره ای آفریده ای سجده نخواهم کرد. قال فاخرج منها فإنك رجیم خداوند فرمود از آن بهشت بیرون شو بیگمان تو رانده شده ای و این علیک اللعنة الى یوم الدین و همانا تا روز قیامت بر تو لعنت خواهد بود. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون ابلیس گفت پروردگارا مرا تا روزی که مردم برانگیخته میشوند مهلت ده. قال فإنك من المنظرین خداوند فرمود یقینا تو از مهلت یافتگانی. الى یوم الوقت المعلوم تا روز وقت مقرر و معین شده. قال رب بما اغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم اجمعین گفت پروردگارا به سبب اینکه مرا گمراه ساختی قطعا من گناه و بدیها در زمین در نظرشان زینت میدهم و همگی آنها را گمراه خواهم کرد الا عبادك منهم المخلصین مگر بندگان مخلص تو را از میان آنها. قال هذا صراط علی مستقیم خداوند فرمود این راه مستقیم است که به من میرسد. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين یقینا تو را بر بندگانم تسلطی نیست مگر بر آن گمراهانی که از تو پیروی می کنند. وَإِنَّ جَهَنَّمَ لَمَوْعِدُهُمْ أَجْمَعِينَ و بیگمان جهنم میعادگاه برای همه آنهاست. لها 7 ابواب لكل باب منهم جزء مقسوم برای آن 7 در هست برای هر دری گروهی از آنها تقسیم و معین شده اند. إن المتقين في جنات وعيون یقینا پرهیزگاران در باغهای بهشت و در کنار چشمه ها هستند. ادخلوها بسلام آمین به آنها گفته می شود به سلامت و ایمنی به آن باغها وارد شوید. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين آنچه در دلهایشان از کینه و حسد بود بیرون کشیدیم. برادران بر تختها روبروی یکدیگر قرار دارند. لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين
در آنجا هیچ خستگی و رنجی به آنها نمی رسد و هیچگاه از آنجا بیرونشان نرانند. نبئ عبادی انی انا الغفور الرحیم. ای پیامبر، بندگانم را خبر ده که یقینا من آمرزنده مهربانم. و ان عذابی هو العذاب الالیم. و آنکه عذاب من همان عذاب دردناک است. و نبئهم عن ضیف ابراهیم. و آنها را از مهمانان ابراهیم خبر ده. اذ دخلوا علیه فقالوا سلاما قال انا منکم وجلون. چون بر او وارد شدند و سلام گفتند، ابراهیم گفت همانا ما از شما می ترسیم. قالوا لا توجل انا نبشرك بغلام علیم. گفتند نترس، بیگمان ما تو را به پسری دانا بشارت می دهیم. قال ابشرتمونی علی ان مسنی الكبر فبم تبشرون. ابراهیم گفت آیا به من این بشارت می دهید با اینکه پیری به من رسیده است؟ پس به چه چیز بشارت می دهید؟ قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطین. گفتند تو را به حق بشارت دادیم، پس از ناامیدان نباش. قال ومن يقنط من رحمت ربه الا الضالون. ابراهیم گفت و چه کسی جز گمراهان از رحمت پروردگارش ناامید می شود. قال فما خطبكم ایها المرسلون. آنگاه گفت پس ای فرستادگان خدا مقصود شما چیست؟ قالوا انا ارسلنا الى قوم مجرمین. گفتند همانا ما به سوی قوم گنهکار فرستاده شده ایم تا آنها را هلاک کنیم. الا آل لوط انا لمنجوهم اجمعین. جز خاندان لوط که ما حتما همه آنها را نجات خواهیم داد. الا امرأته قدرنا انها لمن الغابرین. مگر همسر او که مقدر داشتیم او قطعا از بازماندگان باشد. فلما جاء آل لوط المرسلون. پس هنگامی که فرستادگان خدا نزد خاندان لوط آمدند، قال انکم قوم منکرون. لوط گفت همانا شما گروهی ناشناس هستید. قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون. فرشتگان گفتند بلکه ما همان چیزی را برای تو آورده ایم که آنها در آن تردید داشتند. وأتيناك بالحق وإنا لصادقون. و ما حق را برای تو آورده ایم و ما قطعا راستگویانیم. فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون. پس پاسی از شب گذشته خانواده ات با خود بردار ببر و خودت به دنبال آنها برو و کسی از شما پشت سرش ننگرد
و به آنجایی که فرمان یافته اید بروید. وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين. و ما این امر را به او وحی کردیم که همانا صبحگاهان همه آنها ریشه‌کن خواهند شد. وجاء أهل المدينة يستبشرون. و اهل شهر شادی کنان به طرف خانه لوط آمدند. قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون. لوط گفت به راستی اینها مهمانان من هستند، پس مرا رسوا نکنید. واتقوا الله ولا تخزون. و از خدا بترسید و مرا خوار نسازید. قالوا اولم ننهك عن العالمین. آنها گفتند مگر ما تو را از مهمانی و حمایت مردمان نهی نکرده بودیم؟ قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين. لوط گفت اینها دختران من هستند، با آنها ازدواج کنید اگر انجام دهنده کاری هستید. لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. سوگند به جان تو ای پیامبر که آنها در مستی خود سرگردانند. فأخذتهم الصيحة مشرقين. پس هنگام طلوع آفتاب صیح آنها را فرو گرفت. فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل. آنگاه بالای آن آبادی ها را پایین قرار دادیم و زیر و رو کردیم و بر سر آنان سنگ هایی از سنگ گل بارانیدیم. إن في ذلك لآيات للمتوسمين. بیگمان در این سرگذشت نشانه هایی برای هوشیاران است. و انها لبسبیل مقیم. و همانا آن شهرهای ویرانه بر سر راه کاروانیان پابرجاست. إن في ذلك لآية للمؤمنين. بیگمان در این نشانه ای برای مؤمنان است. وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين. و بیشک اصحاب ایکه ستمکار بودند. فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين. پس ما از آنها انتقام گرفتیم و شهرهای ویرانه شده این دو قوم بر سر راه آشکار است. ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين. و به راستی اصحاب هجر پیامبران را تکذیب کردند. و آتیناهم آیاتنا فكانوا عنها معرضین. و ما آیات خود را به آنها دادیم، پس آنها از آنان روی گردان بودند. و كانوا ينحتون من الجبال بیوتا آمنین. آنها با خاطری مطمئن و آسوده از کوه‌ها خانه‌هایی می‌تراشیدند. فأخذتهم الصيحة مصبحين. پس صبحگاهان صیحه آنها را فرو گرفت. فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. و آنچه را به دست آورده بودند
عذاب الهی را از آنها دفع نکرد. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. و ما آسمان ها و زمین و آنچه را که میان آن دو است جز به حق نیافریدیم و قیامت قطعا خواهد آمد. پس ای پیامبر به طرز شایسته ای گذشت کن. این ربک هو الخلاق العلیم. بیگمان پروردگار تو همان آفریننده داناست. ولقد آتیناک سبعا من المثانی والقرآن العظیم. و به راستی ما به تو سبع المثانی و قرآن عظیم دادیم. لا تمدن عینیک اذا ما متعنا به ازواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنین. پس هرگز چشم خود را به سوی آنچه از نعمتها و متاع دنیوی که گروه‌هایی از آنان را از آن بهره‌مند ساخته ایم ندوز و بر آنها غمگین نباش و بال خود را برای مؤمنان فرودار. وقل إني أنا النذير المبين. و بگو همانا من هشدار دهنده آشکارم. كما أنزلنا على المقتسمين. و آنها را از عذابی بترسان همان گونه که بر تقسیم کنندگان نازل کردیم. الذين جعلوا القرآن عضين. همان کسانی که قرآن را تقسیم کردند. فوربك لنسألنهم اجمعین. پس سوگند به پروردگارت قطعاً در قیامت از همه آنها سؤال خواهیم کرد. عما كانوا يعملون. از آنچه می کردند. فاصدع بما تؤمر واعرض عن المشركين. پس ای پیامبر به آنچه مأمور شده ای آشکارا ابلاغ کن و از مشرکان روی بگردان. إنا كفيناك المستهزئين. بیگمان ما مسخره کنندگان را از تو دفع خواهیم کرد. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. کسانی که معبود دیگری با خدا قرار می‌دهند پس به زودی خواهند دانست. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. و به راستی ما می‌دانیم که سینه تو ای پیامبر از آنچه آنها میگویند تنگ می‌شود. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. پس به ستایش پروردگارت تسبیح گوی و از سجده کنندگان باش. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. و پروردگارت را عبادت کن تا هنگامی که یقین به سراغت آید.